سلام، تو این ویدیو قراره این موشن رو با هم دیگه بسازیم. با من همراه باشید. اول یک کامپ ایجاد میکنیم و بعد از اون یک سالید ایجاد میکنیم. با کنترل وای یه سالید جدید میسازیم با همین سایز خود کامپ. به سالیدمون افکت فرکتال نویز میدیم و در ادامه بهش افکت CC بال اکشن مقادیر اون رو تنظیم میکنیم تا اون زاویه مد نظرمون برامون ایجاد بشه. اینجا تقریبا میذاریم اینجا. بعد من میام قسمت برایتنس این افکت فرکتال نویز یه مقداری با این عدد تغییرات میدیم. حالا اینجا اسکلرش هیچی. خب یکم بیاد پایین تر یا نه، ما اینجا بهش یه افکت CC ریپیتایل فکر میکنم باسی بهش بدیم، ولی باید بیاریمش بالای این فرکتال نویز، یعنی افکت اولمون باشه. بله، از سمت چپ، از سمت راست و پایین و تقریبا همینجا خوبه. یه افکت تینت بهش میدیم، رنگشو به دلخواه انتخاب میکنیم و یه افکت گلو. برای اینکه اینها حرکت داشته باشن یه راهش اینه که این اِوالویشن فرکتال نویز رو بیایم مثلا بهش تایم بدیم 100 تایپ میکنیم تا حرکت این رو به این صورت ببینیم. حالا ما میتونیم این رو مثل اون شکلی که تصویری که اول نشون دادیم بر اساس یه موزیکی بیایم تغییر بدیم. یکی از این افکت ها رو من استفاده میکنم، افکت های صوتی رو روش کلیک راست میکنم و کانورت آودیو تو کی فریم میزنم. اینجا به این شکل و از قسمت اِوالویشن فرکتال نویز این پیک ویوش رو میکشم روی اسلایدر پایینی این لایه کی فریم های صدا. حالا این بایستی بر اساس این صدا حرکت کنه. میبینید که داره بر اساس صدا حرکت میکنه. حالا یک نکته‌ای که مثلا اینجا اگر بخوایم اینها نرمتر یا چیزتر باشن با این عدد ما میتونیم، من اینو اگر روی 1 بذارم خیلی اینا نرمتر شد این موج ها. اگر بخوایم که همچین ابرطور یا حالا ریزتر و تیزتر بشن با این پارامتر میتونیم مقدارش رو با تغییر دادن این پارامتر میدونیم این وضعیت این موجا رو تغییر بدیم. همون 2 جذاب‌تر بود. دوبلیکیت از روی این سالیدمون میگیریم و بهش CC
VC اسفیر رو میدیم و این افکت رو بهش میدیم. این افکت چیکار میکنه؟ اون رو دایره‌ای شکل میکنه. اما نکتهش اینه که حالا لازمه یه خورده این تنظیمات تغییر کنه تا اول من قسمت لایت اینو درست کنم که انگار نور از پایین بهش بخوره و اینجا اینها بایستی 0 بشن. این دوتا پارامتر CC بال به خاطر اینکه خب این یه وسطش یه فاصله ای داره. اون هم من اینجا اینا رو چک کردم به خاطر این گلوه. حالا این گلو رو ما دوست داریم باشه یا بایستی بذاریمش پایین تر از حالا داریمش بازم. خب کمی بریمش بالا یه مقداری اندازه رو کوچیک‌تر میکنیم بره بالاتر. خب این هم به همین شکل، یعنی اگر قرار باشه که ما بخوایم حرکات این رو بر اساس این موزیکمون تنظیم کنیم، این پارامترهای چرخش، حالا چرخش روی محور Y یا Z رو به این اسلایدر اتصال میدیم. ما در قسمت این افکت و روتیشن Z و Y رو به این عزیزمون وصل میکنیم و به این شکل میشه. با تغییر دادن پارامترها میتونیم شکل دایرمون یا حالا حرکتش رو یه مقداری تغییر بدیم. یه کار دیگه هم که میشه کرد، ما مثلا بیایم روی قسمت حتی پوزیشن این دایره، روی این پوزیشن این کره پیک وبش رو به همین اسلایدر وصل کنیم. میره میفته اون گوشه، دابل ای میزنیم، پوزیشن رو بیارید. پوزیشن این کد داره این نقطه گوشه رو نشون میده. ما اینجا یه به علاوه تقریبا 950 احتمالاً که بشه وسط تصویرمون و میخوایم یکم بیاد پایین تر، احتمالاً به علاوه مثلا 300 اگر بزنم یکم زیادی اومد، 250 شاید خوب باشه. تقریبا خوبه. حالا این حرکتش یه حرکت کوچیکه بر اساس همون صدا هم داره. ممنون که تا انتهای ویدیو با من همراه بودید. اگر سوال یا نکته‌ای بود بنده در خدمتتون هستم. خدا نگهدار.